أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک کتاب بسیار قیمتی و گرانبها وجود دارد، نامش المراقبات است. از آیت الله تبریزی که استاد عرفان امام خمینی رحمت الله علیه بودند. من از کتاب اینا از لحاظ عرفانی مختلف اعمال، مختلف آداب، مختلف نکات را درباره سیر و سلوک عرفانی نسبت حرمان نقل می‌کنم. این واقعا جایی درکی کتاب جوانهای از مبیک را بخوانه. بخش ماه محرم الگ آداب ذکر کرده، ماه رمضان الگ آداب، ماه شعبان، ماه رجب الگ هر ماه را من از کتاب را یک روایت را نقل کرده از کتاب‌های کلانتر، از کتاب‌های بزرگتر که شخص از خداوند متعال سوال می‌کنه خدایا ما رضایت از تو را می‌خوایم، چطور می‌تونم در رضایت از تو برسم، رضایت از تو را حاصل کنم؟ خداوند متعال جواب میده و کسی که دور کد خالصاً و کد توجه و کد دقت و کد شرعی و آداب نماز دهی شب قدر دور کد نماز بخوانه در رضایت از تو برسم. حدیث طولانی و مفصل است، ما مثلا مختصر کرده بعض نکات رو بیان. خداوند متعال میگه کسی که در این شب بیدار بشه و راز و نیاز کنه که پروردگار عالم بندگی خورا رابطه بندگی را که پروردگار عالم مضبوط کنه، برای هر رکعت چی، برای هر حصه چی پروردگار عالم یک درخت من بهشت برای رزق قرار میده. و بعض اوقات اوصاف بهشت را میشنوی کم امتر فیلمی در ذهن مایا، امتر من فیلمای عجیب و غریب کارها مشنه عجیب و غریب صحنه ها مایا، ممکن در فیلمی انداز در ذهن و تصورات مایا. اوصاف بهشت را یا ثوابها را یا عقابها را که پروردگار عالم من آیتها و روایتها بیان منه، حقیقت چی بسیار بالاتر از فهمی از ما و شما است. حقیقت از او موها که چی بگم کلان عرفا که چی مای باطنیش واز مشنا حقایق عالم را که چی باطن خو که چی دل خو می‌گرنا اونا از درک حقیقت از او حقیقت ها عاجز است. بهرحال نام گمو در حدی از خود در لیولی از خود یک چیزهایی مفهمی، اما موها کی در زی وادیای جوارید نشده بریز مقامی در عجیب و غریب می لگا دیگه اون در خیال نکنی که نا یک تصوراتی چیز است. امیر اگه منی فیلمای عجیب و غریب چیزا می‌گرنی خیال من یار یقین در یک منی حقیقی دنیای چیزا امکان پذیر نہیں است. امور اگه درباره آخرت درباره معنوی چیزهایی تصور در ذهن منم اینا حقیقت داره و حقیقت چی گفت بسیار بالاتر از اون چیزهایی است که ما شما درک کنیم ما شما تصور کنیم. این نکته گفتم چون همین روایت که میخوایم در خدمت شما بیان کنم من از همچنین چیزهایی وجود داره. یک رکعت نماز کسی که در این شب خالصاً وقت ادب و آداب و شرایط را رعایت کرده در این شب قدر یک رکعت نماز بخوانه پروردگار عالم یک درخت من بهشت برای او قرار میده. او درخت مگه این قدر عظیم است که اگر یک شخص بله گوڑا بیش از 100 سال راه برس زیر سایه یک درخت بر نمیشه. این قدر عظیم است. گفتم علی برای مو یک چیز عجیب و غریب میگه یک درخت که 100 سال اگر گو برس زیر سایه زو بر نشه. اما این حقیقت داره و عظمت هر چیز که نسبت در این دنیا یک صفت آخرت یک صفت معنوی با عظمت بیان میشه، مطلب از این است که حقیقت معنوی از او بسیار عظیم است. حقیقت معنوی از او و حقیقت روحانی از او بسیار عظیم است. لذا این شب را غنیمت بدانی، این شب را باور کنی که پروردگار عالم توفیق داده که مومن از این شب بایی و در این مقاماتی که پروردگار عالم برای احیا کنندگان و شب زنده‌داران از این شب قرار داده، خدا هم زمینه‌اش فراهم کرده. دعوت چی مورد داده، آل دیست از مو و شما است که مو چقدر از این سفره، از این دسترخوان، از این دسترخوان معنوی استفاده کنی. خب شب اول قدر یک بحث تفسیری را آغاز کردی و دیش هم یک موضوعی دیگر را استارت شد آغاز شد که شما اون موضوع را پیش ببری. آیت که در سرنامه کلام خدمت شما تلاوت کردم سوره زاریات آیت نمبر 56
कि परवरदिगार आलम ने ज़ियारत होगा वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। परवरदिगार आलम का जिन व इंसान हारा मा फ़कत व फ़कत बरे बंदगी इसको खल्क़ कर। मेरा नुकात तफसीरी मने ज़ियादा अस्तर मुफस्सिरीन एक नुक्ते कजी इस्तिफादा मन बेर माना में खान तरफ तफसीर अजी आयत को मैं खान में मौजूद डिस्कस करूँ ये गज नुकात की मुफस्सिरीन तफसीर रखी में खान में गज नुकात की अज़मने जो नुकात की बेशुमार की मुफस्सिरीन जिक्र होना मगर तो कि परवरदिगार आलम मने ज़ी आयत लफ्ज़ जिन रबरे इंसान मुक़द्दम कदा वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा जिन अवल होगा मुफस्सिरीन अजी इस्तिफादा मन मतलब अजी है कि परवरदिगार आलम खिलकत इंसान हा पेश खिलकत जिन्नात करार दिया अस खिलकत इंसान हा पेश परवरदिगार आलम खिलकत जिन्नात करार दिया खूब खिलकत जिन्नात खल्क़ कर परवरदिगार आलम ये इंसान खल्क़ कर बड़ी अच्छी खल्क़ कदा परवरदिगार आलम निचोड़ व खुलासे अजीम खिलकत खुरा मने ज़ी आयत बयान माई अजीम खिलकत फ़कत व फ़कत बराए बंदगी इसको खूब खल्क़ मने हदीस कुदसी में मिला मुशना कि बंदे इसना ई कायनात में बरे इसको खल्क़ करो ई कायनात में तो नेमत हाइशी इधे मने आयत का बार को कुल वशरब वला तुस्रिफू इस्तिफादा की नस नेमत हाय ज़ी दुनिया इस्तिफादा की नस खूब नेमत हाय अज़ी दुनिया अलबत्ता तरीक़े हलाल अज़राइल जायज़ बिल्कुल इस्तिफादा की खुदावंद मुताबिक गई मामले बंदगान खल्क़ करो अमा बंदगान यज़मान शुमोर माबरे इसको खल्क़ करो शुमोर माबरे इसको खल्क़ करो वो ई बिस्यार अहम टॉपिक अस्ता अज़ हवाले अज़ की ट्रेक ज़िंदगी इंसान रो मुशख़्ख़स करना यह गज़ वजूहात की रोज़ मो मिंगर निक मने मुआशरे मो बावजूद अज़ की मुआशरे दीनदार अस्ता अमा दीनदारी ज़्यादा मालूम नहीं था दुरुस्त द सूरत शफ़ाए क़दर द सूरत जुलूस द ज़ी सूरत हा या गुरु आमाल उमर मालूम मिदा अम्मा वाक़ई दीनदारी रूही दीनदारी मोरा मालूम नहीं मिदा बुराया गुनाहा फसादात ज़्यादा चुदर रही है एक वजह शी सकेनी मौजू रे जवान हा बरे दीनदार हा हल नहीं अस्ता ये मौजू असन तरश तवज्जो नशता ये मौजू तरश तवज्जो नशता मोर ज़िंदगी याद ददमुशना नमाज में खान रोज़ा बिगर देनजी हद इबादत हार अंजाम दे दौ नजन खूब कारा को दर्जी हद याद दमशना अम्मा वजेश गुफ्तन मुश्ता कि चरम आई कारा रखना चरम बाय नमाज में खान चरम बाय रोज़ा बिगर चरम बाय हिजाब कर वजेश गुफ्तन मुश्ता असल ई मौजू बयान है इसमें मुश्ता कि चरा इंसान हा द दुनिया खल्क़ शुदा कुदम मादा पदर टाइम रोज़ रा कदौलात शिश्ता मसला डिस्कस कर कुदम टीचर टाइम रोज़ द स्कूल हा कई स्टूडेंट टाइम शिश्ता मसला डिस्कस कर कि बंदे खुदा शागिर्द में औलाद में इंसान बड़े अच्छी खल्क़ शुदा इंसान बड़े अच्छी बने इस दुनिया अंदर मिंगर में मौजू नामुनिशान चीज़ वजूद है मने कल्चर यज़मो नामुनिशान यज़म अज़ीम मौजू वजूद है हमज़ु खातिर चुनी मसला क्लियर नहीं अस्तर हर कस बड़े ज़िंदगी का हदफ तायन होना हर कस बड़े ज़िंदगी को एक हदफ मेरा क्योंकि हदफ हकीकी इख्तिलाफ कर उनका हदफ हकीकी फ़र्क इब्राहिम दुनिया तो खिन दुनिया मोमिनीन रचू ये मसला वाकई बिल्कुल मुहिम मसला है बावजूद ऐसे कि आदम मोमिन अस्ता मोमिन तारीफ चीज़ है उकसी बड़े गैब ईमान दरा उकसी बड़े खुदा ईमान दरा उकसी बड़े आखिरत ईमान दरा ये मुगा मोमिन हो बावजूद ऐसे कि मोहा मोमिन हिसाब मुश्नी बेर हद हिसाब लफ्ज़ी हद लेकर मोमिन हिसाब मुश्नी मोमिन हकीकी हिसाब शुन्य नश्ता हद लफ्ज़ी मोमिन हिसाब मुश्नी ये दुनिया हवाई से हर तरफ नहीं चला मोदा मुद तरफ कैसा मोर मुबरक मिस्टर पशकला देते हैं जब कच्चा मुना मसंद पार्क मार के मोरे मेरे सर में बिन मुना हवा की नहीं चलती तर मुना हर तरफ हवा मुना ही पशकला हम अबू तरफ हरकत मुना वकदी जोर न ताकत तक इस्तिकामत करना हर तरफ की राफ अबू तरफ हवा की चली पशकला मुना तरफ ये दुनिया कदी अज़मो हम दरो निकार रहा दर हाल कि इस्लाम रबाइन तो इस्लाम मगर मोमिन बाय चीज बशा मोमिन बाय मिसली कोह बशा अता मोमिन मकाम या कोह कदर बालता रास्ता मिसली को बाय बशा कि हवा हाई तेज भी चला हवा हाई को अखिर इंसान ने ताकत और दर में ना हवा हाई भी चला को पाबरजा या कदर जाए शोर न मुखर मोमिन बाय नहीं रहता बशा
خب چی چیز انسان را در این ترک مایرا میندازنا، چی چیز انسان را ایرانگا مضبوط میره، چی چیز انسان را ایرانگا محکم مونه که هواهای دنیا کی بیچاره انسان که رزونه چلا او علمی موضوع است که ما بفهمم ما کجا رسیدنی هستم، برای چی من پروردگار عالم خلق کرده. بزرگان یک مثال میزنم که تو این کشتی که من سمندر تام شد، اگر اون کشتی هدف نداشته باشه، یک مقصد نداشته باشه، یک نگاه نداشته باشه که ما در کجا رسیدنی هستم، هر طرف که طوفان ها چلیده کشتی را همون طرف میره، یک طرف مشرق میره، یک طرفی مغرب. خود چیز خود مستقل ویژن نداره، مستقل هدف نداره که بای هوا هر طرف بیچنه، ما این نیستم رفتنی هستم و در مقصد تو رسیدنی هستم. چرا موهای رنگ هستی؟ باوجود از اینکه نماز میخوانید دنیا پرستی، دنیا زده شده. چرا؟ چون هدف مو مشخص نیست. هدف مو معلوم نه، ایش خبر نداره که در کجا رفتنی هستی، برای چی خلق شده. ابزو خاطر دو این جمله پرمعنی امیرالمومنین را، امیرالمومنین علیه السلام که خدا دروازه رحمت خو برای از کسی وازونه که خبر داشته باشه، که یقین داشته باشه از کجا آمده، در کجا آمده و در کجا رایی است. مطلب از این نیه که او کس اگر امی خالی خبر بود دروازه واز بشه، نه، خود این نفس این کار چیکار نه، این آدم را در راه رحمت های الهی قرار میده، در راه رحمت های الهی قرار میده. مثلا تو که دینجی مونده دینج که مونده مثلا ما این باره که رمضان رو دروازه رحمت الهی واز بشه، دروازه رحمت الهی واشد مطلب شنیه که کام ده یک انداز و یک برابری که از رحمت استفاده کنه، هر کس مختلف استفاده. هر مود زمینش قرار میگیره بعضی چیکار نه، مثل اینکه بارش شونه، یک آدم کاسه کچا میگه بارش، یک آدم کاسه ریزه، یک آدم کاسه فرولچا میگه، یک آدم کاسهش نجیسا گندگی داره میرزه، آگی بارش. موها میرزه، موها امین است. ایکی امام علی علیه السلام که کسی که فهمید و یقین کرد که از کجا آمده، در کجا آمده و در کجا رایی است، برای چی آمده، رحمت های الهی دروازهش برای زواز نشته، این نیه که یک قراردادی باشه. ما مگر تو این کار نکردی، ما این کار نکنم. مثلا اگر تو قبر گوش کردی، ما تو رو می‌خواهی میدم. از خداوند متعالی رنگی است. یعنی کسی که یقین داشته باشه که مقصد چی است، او کدازی یقین خو و کدازی حرکت خود در راهی رحمت های الهی قرار می‌گیره. خود کدازی عمل خود کدازی یقین خود قرار میده که ظرف وسیع و که ظرف پاک خو که رحمت های الهی را جمع کنه. لہذا این موضوع از این حواله بسیار مهم است. گفتم مو قدر که موضوع مهم است، اما قدر متاسفانه مو شکار غفلت است. این موضوع را بالکل گرفته یک طرفه رشته. این شبهای قدر، این نمازهای و نماز قضایی میخوانی، نماز قضایی خودی آیت امی قضایی خوانده چی معیار است؟ معیار من عبادت ها چیه؟ معیار من از شبهای احیا چی است؟ معیاری است که این شبها، این عبادت ها، این کارها و این اعمال مر چیکار کنه؟ مر عبد خدا تیار کنه، مر عبد و بنده خدا باید تیار کنه. که متاسفانه جای افسوس است که مو مینگرنی باوجود تمام عبادت ها روح بندگی در اون مو ایجاد نمیشه. واقعی خطرناک است. این بسیار خطرناک است که اگر مو یک عمر عبادت کنی روح بندگی من مو ایجاد نشده باشه. تو مو چی میخوانی؟ من التشهد أشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله پیغمبر خدا عبد خداوند متعال است. عبودیت صاحب روح عبودیت است. بندگی پروردگار عالم را کرده. قبل از خلقت و بعد از خلقت. عبد پروردگار عالم است. خب چی کسی میدن اگر اهل بیت کدی رسول خدا نزدیک شدن، اونایی که روحی عبودیت منش پیدا شد. هر رشوت وقتی، هر چیکار کنه، هر تا لحظه آخر معصیت کار است. هر تا لحظه آخر یا گوت کلام گناه کرد شاید بسیاری از اون گناه را در پور زندگی خود مرتکب نشده. قلبی دختر حضرت زهرا سلام الله علیها را ناراحت کرده، پریشان کرده. قلب ولی خدا را ناراحت کرده. این بسیار سنگین جرم است. تا لحظه آخر اما چیکار کنه؟ یک انقلاب مایه که روحی بندگی منش پیدا شد.
روحی بندگی منیش پیدا شد. مگر روحی بندگی را تنیز کی منیش پیدا کنی شبهای قدر مو 100% قبول ہے 100% استفاده کریش. اما اگر نتنی روحی بندگی را منیش پیدا کنی روحی بندگی نتنیز منیش پیدا کنی مو قدر و منزلت از شبها را گرفته ضایع کرد. ارزش از شبها را گرفته ضایع کرد. اگر روحی بندگی منیش پیدا نشد. و روحی بندگی او چیز است که تمام صلاحیت های انسان را بر روی کار میاره. صرف از راه بندگی انسان بیشمار صلاحیت ها داره. انسان از تصور از مو شما که زیاد صلاحیت ها داره. باور کنید اگر فقط مو قدر و منزلت از خود رو بفهمیم از گناه ها دوش. فقط مو بفهمیم که من از چی صلاحیت ها پوشیده است. که بسیار جای افسوسی است گفتم تربیتی نظامی خانوادگی مو نظام تعلیم از مور چیکار مور در حد یک جانور ما اینا قرار میده. باور کنید از حد جانور مون بال نموکن. این سیستم تربیتی است. کلانترین امروز شما منیز معاشره مون تو کلانترین میدانی که آدم در گردن زده میتونه. کلانترین چیزی که انسان برایش فخر میتونه چی است؟ دوسری چیز است. یا پیسه زیاد یا یک پست مقام خوب یا خلاصه نام و شهرت و دمزی چیزا. از این بال کسا موش تصورش نمونی. از این بال سوچ از موش نیست. خب از لحاظ دنیایی جانوراز اون قدر بسیار پیش است. مثلا چی عقاب چی بایی چی است از بسیار دور که است سامانار را بسیار ریزه ریزه فول کلیر میگرم. موش مو یا قطره که خلاصه ایگو موضوع از گیرم دور مشنه ایگو سبجکت از گیرم دور مشنه از پیش چی مخیط مشنه نمیگرم چیست. از لحاظ دنیایی جانورا بسیار پیش است. اما این نظام از مورد حد جانور که است دمزو لیول. فقط در این فرق که مو کم ترقی کرده. مثلا کیمرا ایجاد شده یعنی مایک را ایجاد کرده دمزی ها از جانورا کار پیش است. اما از لحاظ حقیقت جانور هم مقامش چی است دنیا یک نان خوب یک زبردست نان یک اولاد خو زیاد کدو دمزی لیول. فرش گوشت فرش علف اینیش مقصد جانور است. مو هم باوجود دینداری خو دیگمزی لیول است. از این لیول بال سوچ نکنی. از این لیول بالش نگاه نداری. یک خوب بچه است خوب نوکری داشته باشه. یک خوب بچه است که خوب خاننده آدم تیار شده. یک پست مقام خوب پیسه کمایی. کلچر از اون بیشتر چیکار کردن؟ دیگمزی حدی یک عام چارپای یا دوپار مور گرفته محدود کردن. مگر باور کنی که مو سری از اینا کردن پوتنشل بسیار زیاد است. یک عقاب چقدر بال رفته میتونه؟ یک لیمیت در رسپا کنی. دیدن سو لیمیت بال رفته نمیتونه. فرض با اکسیژن کم شد. یا مثلا گروه مسائل دیگر است. نمیتونه سو لیمیت بال. اما انسان را شما تصور کنید. انسان را شما تصور کنید که چی صلاحیت ها منیش است. دیشب خدمتی باز دوستان کی بودن. امام علیه السلام چی میگه؟ سلونی قبل ان تفقدونی. باید از ما پرسان کی. باید پرسان کی قبل از اینکه ما از بین شما برم باید از ما پرسان کی. امام علیه السلام میگه چی فضول سوالا پرسان میکنی؟ بس سر ما چند نموی داره امامیم چند داره پیش داره چند چکر خورده تیکه امامیم. باید راههای آسمان را زمین به بیتالی پرسان کنی که راههای آسمان را زمین که زیادتر بلد است. این صلاحیت انسان برای چی پرسان کنی مولا جان؟ راههای آسمان برای چی؟ مولا مگر چون توی صلاحیت را دیگی آسمان ها را کراس کرده از فرشته ها که در پالتر برشونی. موی باور را باید پیدا کنی. موی باور را باید پیدا کنی. امیر المومنین علیه السلام یا رسول اصحاب ششتا اصحاب را مگر در چارم آسمان یک فرشته است که یک پرشی در مشرق چشم یک پرشی مغرب چشم. تو من دنیا است. مشرق و مغرب دنیا شما تصور کنید چقدر بزرگ است. مشرق و مغرب چقدر بزرگ است. خب از این لیول ما هر چقدر باید شده مشرق و مغرب چیکار میشه وسیله شده. امام علیه السلام مگر در چارم آسمان یک فرشته است که یک پرش در مشرق یک پرش در مغرب بغیر اجازت از این فرشته پر خورشور دادن میده. بغیر اجازت امیر المومنین فرشته پر خورشور دادن نمیده. این ظرفیت و صلاحیت یک انسان است. آج درست بگم مو در لیول رسول خدا رسیدن نمیتونی چون ظرفش بسیار کلام. در لیول ائمه معصومین رسیدن نمیتونی.
قانونات چون بسیار پیش است تصور از مو کنه او کسایی است که کائنات ساخته از اونها خلق شده دیگه مو بجا برابری از اونها درست در لیول از اونها رسیدن نمیتونی اما در این لیولی کسی از که بسیار زیاد بال رفته میتونی بسیار زیاد ترقی کنه میتونی با شرطی که همین چیز رو برش باور داشته باشی این چیز رو برش یقین داشته باشی امام صادق علیه السلام چی میگه صلوات بر امام علیه السلام میگه العبودیت جوهرة کنهها الربوبیه مگر بندگی یک در حقیقت است که ذات از بندگی کسی که این بندگی را انجام بده صفات خدایی پیدا صفات خدایی پیدا صفات خدایی چیه؟ یک از مثال هایش صفات خدایی است خداوند تعالی وقتی کار را اراده مونه وقتی کار را اراده مونه امی که اراده کرد او کار محقق میشه امی که فقط اراده مونه خداوند تعالی که یک چیز باشه او در وجود مایه یک چیز نباشه او از بین مونه این یک از صفات پروردگار عالم است اگر کسی بندگی کنه انسان در این مقام میرسه چون تو امروز برای اسم فخر است دیدی من سوشال میدیا در عنوان فخر عزبه یا فخر قوم بسیار علامات پیش میاد مثلا خوب باکسرای میگن فخر قوم است خوب آفیسرای میگن فخر قوم است یک پایلٹ شما تصور کنید فخر قوم حساب میشه پایلٹ کارش چی کار کنه پایلٹ جاز در اختیار شه البته اون یک خاص لیمیتیشن در اختیار شه است خاص محدوده از قوانین مادی بروی جاز را اکسس نمیکنه در مطابق خاص لیمیتیشن دیگه است خود کائنات است خود لیمیتیشن داره دیگه یک خاص محدودیت داره جاز را تو یک خاص لیول بال بردن نمیکنی جاز را هر رنگ کی بخایی چلاندن نمیکنی مثلا یک آدم یک پایلٹ اراده کنه که ما جاز را از طرف پس بال رقم بلویا و او اتمن پایلٹ پیش بوده بلوک لیمیتیشنز وجود داره یک کسی که جاز رقم کنترل کنه بریز مو بسیار کلان اعزاز حساب میشه فخر قوم مشه حساب بسیار معمولی کار است کسی که عبد خداوند متعال قرار شده این دنیا در اختیار شده قوانین از دنیا در اختیار شده که عالم تکوین در اختیار شده این قبل تازه زمین المؤمنین میگه برای چی امیر المؤمنین میگه فرشته تاکه ما اجازت من نباشه تاکه اذن از من نباشه این فرشته خود رو شور دادن نمیکنه این میگه العبودیت جوهرة کنهها الربوبیه صفتی پروردگار عالم را پیدا کرد یک انسان مقام شد در انزی لیول است یک انسان میتونه خود را در انزی لیول برسونه و هر انسان میشه این پوتنشل است گفتم این صرف از علما مجتهدین عرفانی است هر نفری که میشتم هر نفر این صلاحیت موجود است یک آدم صلاحیت‌های خودی را برای کار می‌کنه اما یک آدم زندگی خودمانی حیوانی چیزها سایر این حدیث از موش مستفهمو این شب مور دعوت داده پروردگار عالم برای از این بندگی دعوت داده پروردگار عالم نمیخواد خواب از مور خراب کنه شب شما بیدار میشین من میخوام شما بیدار بشید شما اذیت شید پروردگار عالم میخواد این شب اون صلاحیت را داره که این بندگی رو من انسان چیکار کنه این بندگی رو من این وجود انسان پیدا میکنه این شب صلاحیت این شب اون صلاحیت لازم خاطر پروردگار عالم ایشان موها را دعوت داده تمام عبد پروردگار عالم تیار شد تمامی صلاحیت انسان در سایه عبودیت بالفعل شده میتونه این صلاحیت های عظیم را که گفتم که انسان در شر رسیده میتونه این صرف و صرف در سایه عبودیت است که انسان عبد تیار شد در سایه نماز نیست در سایه روزه نیست این تمام صلاحیت ها بعد از بندگی انسان در شر رسیده میتونه نه بعد از عبادت ها اگر عبادت ها वो जरिए जो तनिष्ठ बंदगी ने मने पैदा करने अब दे परवरदिगार आलम से आर्श में आन बिल्कुल मोहन बेहतरीन तस्वीर अम्मा अगर ये उबूदियत मने पैदा हो ये उबूदियत बात के पूरा वजूद में पैदा हो एक जाहिर अमेरिकन राइटर से जेम्स क्लियर शायद वो नाम शर्मिंदा बशे एक किताबी लिखाई कदा द नामी एटॉमिक हैबिट्स
سی لاک کاپی از کتاب روز د دنیا سودا شو 30 لاک کاپی شی روز کتاب د دنیا سودا این قدر مقبول کتاب و بسیار بهترین خوبصورت لکھائی ہے. این کتاب ہماری عادت استا کہ انسان عادت کو چطور میتونه چینج کنه. بسیار خوب کتاب اگر جوانها بیتونه وقتی کتاب رو بگیره خود چه در انگلیش منه انگلیش یا در کتاب انگلیش رو بگیره اگر نه ترجمه و غیرش بگیره بخونه بسیار خوب زبردست کتاب. من این کتاب الان تو یک آدمی غربی است یک آدمی یورپی است امریکن است. من این بسیار جالب کارم مگر تو وقتی تو میخوای یک عادت رو بدلی کنی یک عادت رو پیدا کنی مگر او وقت تو کامیاب میشی که عادت رو پیدا کنی که او عادت فقط هدف تو نباشه او عادت حصه وجود تو تیار شد. اگر خالی وہ عادت هدف تو بوده ممکنه این هدف امروز باشه صبح تو دلسرد شدی صبح تو جذبیت ختم شد واپس. اما اگر این عادت جزء وجود تو تیار شده تو گرفتی عادت جزء وجود کو تیار کردی دیگه هیچ کسی از تو جدا تو خوش یک معمولی عادتی کردن باشه یک معمولی عادت میخوای مثلا سحرخیز تیار شدی صبح میخوای همیشه برای چه نماز صبح بیدار بشی این عادت رو برای پیدا کنی باید این عادت رو جزء وجود کو تیار کنی او وقت دیگه این عادت رو از تو جدا کس نگی. اما اگر چند روز بود جزء وجود میشه تیار نکنی دیگه چند روز بعد ممکن است باید که اکثر جوانها امیت بشن. بسیار از جوانها شاید بسیار از کارها رو من زندگی خطایی کده بشه یک هفته مونه یک هفته بعد یک هفته نیت کنه که از صبح من واقع کنه او باز نمی یک هفته دیگه است اشتونه روز واپس اون بیزدر واپس یادم مخاوی شیرین است مخاوی شیرین است دیگه باید حصه وجود متعارف شد. پروردگار عالم ذریعه زی عبادت ها چی میخواد؟ پروردگار عالم ذریعه زی عبادت ها میخواد که بندگی جزء وجود متعارف شد. مو ذات مو بندگی تیار شد. مو ذات مو سراپا عبد خداوند متعال بشه. مقصد عبادت ها این است. اگر مو نیزی نماز ها، منیزی شب بیداری ها، منیزی قرآن خواندو ها، اگر مو تنیست خود رو عبد پروردگار تیار کنی، تسلیم پروردگار عالم شدی مو کامیاب است. اما اگر نتنیست که مو خود رو عبد تیار کنی مو صلاحیت های رو گرفته چکار کنی؟ ظاهر کنی. دیگه ما صبح تشاور بشنو اللهم ارزقنی شفاعت الحسین. دیگه ما صبح تشاور بشنو که ما در قیامت در روزی قیامت یا منی بهشت منی در قیامت شفاعت اهل بیت نصیب شده شفاعت نصیب نمیشه. چرا؟ چون اون کسایی که اهل بیت نزدیک شده میتونن که که از نام میچ کنن. یک آدم پورا زندگی خود نماز بخونه اما ذات چی که از نام میچ نکنه نمیتونه نزدیک اهل بیت شد. شیطان میتونه نزدیک اهل بیت بره. شیطان تاریکی است، ظلمت است، پلیدی است، اهل بیت نور است، روشنی است، پاکی است. این دو چیز یک وقت یک جای مشترک نمیتونه. موها میرنگ است. موها اگر تنیست ذریعه از عبادت ها خود را منی خود بندگی پیدا کنی که اهل بیت نزدیک شده میتونی. اما اگر عبد خدا تیار نشدی بنده خدا تیار نشدی نمیتونی که اهل بیت نزدیک شدی نمیتونی که اهل بیت نزدیک شدی. لہذا توجه از اون طرفی بندگی پروردگار عالم بشه که دزی شبها مو عبد تیار شدی است دزی شبها مو بنده پروردگار عالم تیار شدی است. خب چطور ما این بندگی رو مخلص میکنیم؟ چطور عبد پروردگار عالم تیار شدیم؟ چطور میتونن نماز نمر عبد تیار کنیم؟ کم مختصر نکات چیمشاو و بعض نکات دیگه که از تایم عبور شد انشاءالله شو سوم و شو آخر خدمت شما بیان که چی کارها ما را عبد تیار کنیم؟ اولین و بیسیک ترین و ضروری ترین کار این است که ما نسبت در حقایق عالم باید حقیقتها را درست کنیم حقیقتها را بین کنیم. متاسفانه ما امروز حقایق عالم را به آشنایی نداریم. ما دنیا را از نگاه چی توبونیم؟ دنیا را از نگاه خود توبونیم که عینکی از خود توبونیم. دنیا هیچ وقت او ترمی است که ما شرمین کنیم. حقیقتا چی درست است؟ حقیقتا او رنگ است که پروردگار عالم شد بیان کنیم. ما باید نگاه های از خود را مطابق نگاه های پروردگار عالم کنیم که ما در حساب اسلامی یا در حساب معارف دین شد چی موگی؟ چی موگی شد؟ عقاید موگی اعتقادات موگی.
عقاید چی کار کنه؟ عقاید مای او حقایق عالم را تو نشان میده تو که خود تو نمیگه خود تو نمیگه. مثلا وہ خدا را نمیگه، خدا را نمیگه، هیچ وقت خدا را نمیگه. از کجا بفهمی که خدا است؟ از کجا بفهمی که آیا واقعا نه که خدا وجود داره؟ خدا وجود هم داره یا نداره؟ اول داره یا نداریش باید معلوم شده. خب اگر داشته باشه از کجا بفهمی که خدا یک دانه است یا از یک دانه زیادتر است؟ وی حقایق برای واضح شده. مثلا ما که در نماز ایستاده باشم، اگر ما باورش نداشته باشم، اگر ما یقینش نداشته باشم که ما در بارگاه پروردگار عالم ایستاده شدم، این نماز من 100% در بندگی نمیرسد. کدام نماز انسان در بندگی میرسد؟ نمازی که یک از ارکان چی است که تو شروط آخر نمازی باور نداشته باشی تو بارگاه پروردگار عالم است. تو این چیز را احساس کنی، تو این چیز را فیل کنی که تو در بارگاه پروردگار عالم است. خب تو چی وقت میتونی فیل کنی؟ تو چی وقت میتونی 100% توجه تو من طرف ازی باشه که تو در محضر پروردگار عالم است. تو در اون صورت میتونی زید الله بیجت پرسان شد که مو چطور میتونی توجه منی نماز مبذول کنی طرف نماز. اگر الله بیجت بروی نماز توجه طرف خدا کنو منی نماز اتوماتیک توجه طرف خدا میشه. مو کی توجه منی نماز طرف خدا نیه، بروی نماز طرف خدا نیه، اصلا باورش نداری، اصلا یقینش نداری خدا است یا نیه است. این نماز چطور میتونه مرعب پروردگار عالم این نماز نمیتونه مرا اب تیار کنه در مقام عبودیت برسه. بس باید چیکار کنی؟ حقایق عالم را او رنگا کی است امو رنگا مو باید چیکار کنی؟ بهش باور پیدا کنی. او چطور میشه؟ او در این صورت میشه او حقایق که پروردگار عالم من آیات ها و روایت ها بیان کرده بوری اونا را بخوانی. بوری اونا را اول بخوانی، وقتی که خواندی دیده یک دفعه خواندو انسان باور پیدا نمیکنه. یک دفعه خواندو انسان باور یہ باید بار بار ریپیٹ شنا، بار بار تکرار شنا تا انسان آہستہ آہستہ باور پیدا کرے. قل هو اللہ احد، بگی کہ خدا یک است. اللہ صمد، بگی کہ خدا متعال بے نقص است، بے عیب است. انہاں باید بهش باور پیدا کرے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، دیشا واسطہ خدمت عزیزان کی دیشا وجود حاضر ہو جائے. ایاک نعبد و ایاک نستعین باید بهش باور داشته باشی. یک خدایی باید بهش باور داشته باشی که خدا در بارگاه حضور حاضر شدی، بس در بارگاه حضور خدا رو عرض کنی که خدای ما فقط و فقط بندگی است برای من. و این ایتام گواه دروغ حساب شد. دروغ حساب شد چون خلاف حقیقت می‌داره. واقعا ما برای خدا باورش نداریم. بس ما بگیم خدای ما فقط و فقط بندگی است. از کجا بفهمم؟ یک از نشانی هایش هر کس خود رو چیز کنه، ما برای کس قضاوت نه، هر کس خود رو بگیره، برای این چاکیک فکر کنه. آیا ما واقعا برای خدا باور دارم یا نه؟ یقین دارم یا نه؟ دل من مطمئن است که خدا وجود داره. یک وقتی که دیگه جای تنها بودین و فرصت گناه پیش فراهم. اگر گناه کردید فهمیده باشه تو برای خدا باور نداری. اما اگر تو طاقت باشه برای انسان گناه خدا متعال مرد می‌کنه. اینمی خدا که مرد حالت گناه می‌کنه، اینمی بچه می‌دونه روح از مرتبط کنه. و انسان اگر خدا نخواست حالت گناه از دنیا بره چیه کافر از دنیا است. اگر چیزا را باور کنی گناه را اوایډ کنی، گناه را انجام ندهی، گفتم ولی خدا باور داره. یک مظلوم را گیر ونی در یک جای، اگر دیدی واقعا بهش ظلم نکنی، اگر دیدی حقش نخوردی، گفتم ولی خدا باور. اما اگر دیدی نه نماز میخوانی سود هم میخوری، گفتم که نماز را بر روی نمیزنی، ما ولی خدا باور نداره. نماز میخوانی حق یک زیردست پرم بزنی، گو لسا اندر اسکو تو آدم کار کنه، اسکو کدر ریزا چاہے اولاد بشه، چاہے وہ کارگر بشه، چاہے وہ افسر بشی، وہ دیدار ریزا افسر بشه. اگر حق را دیدی میز دیدارم، اگر حق را ضایع میدارم، اصلا توجه خدا متعال نیست، گفتم ولی خدا باور این نیاش است. این نیاش لحظه باور را باید مضبوط کنیم. این عقاید را من این روایت خواندم که چند چیزها که است انسان را ایمان چه و توفیقات چه زیاد کنه. چند چیزها انسان را ایمان چه و توفیقات چه زیاد کنه. یک از اون چیزها چیه؟ یک از اون چیزها را اهل بیت علیهم السلام کا کسی که آیاتها را زیاد بخوانه و زیاد غور و فکر کنه، این توفیق و ایمان زیاد کنه. چرا؟ چون انسان وقتی حقیقت را بار بار بخوانه، بار بار ریپیٹ کنه، آهسته آهسته باور پیدا میشه.
ऐसा ऐसा बावर पैदा बार बार पेश दुनिया चीज की अहले बैत मुगा ईमान रवा तौफीकात ज़्यादा खानदानी अहादीस अस्ता अलबत्ता का गौर फिक्र वतफाهم لا فقط ما حديث ربي خم ترجميش بيخم بس بغير شيء كوركي بس لا كتفهم حديثا خبر ده حديث مدة تنهائی نہیں لیکن حدیث را ایک حدیث ربی خانی بس نظر اسلام رازو حدیث مفاقی چون حدیث ها منیش تاوال رو حدیث ها منیش کنترڈکشن رو حدیث ها منیش گروه مسائل رو پیش کو آدمی فهمیده که حدیث رو مفهم پیش زو آخر باید فهمیده شد پیش زو باید فهمیده شد دیگه چیکار بشنه اگر ما این کارا را کنیم برای چی اسلام زور زده که روایت ها مگه کشمو حتما باید مومن مگر نشانیش است که باید روز 50 آیت قرآن بخونه باید روز 50 آیت قرآن بخونه از کم شد زیاد بخونه چی بهتر اما از 50 آیت باید کمتر نشه فلسفهش چیه فلسفهش این است که آدم اگر وقت روزانه 50 آیت بخونه و پورا زندگی خمی پروسس را ادامه بده بار بار بخونه بار بار رو برش فکر کنه بار بار چیکار بشنه او آیت ها مای جزء وجود از تیار بشنه دیگه ایمان ازی پخته بشنه دیگه ایمان ازی محکم بشنه دیگه این عبد پروردگار عالم تیار بشنه عبد پروردگار عالم تیار بشنه لازم تو خاطر جوانها بهرحال عبزی وجه است کی حقایق را باید مو بفهمی دیشان عرض کردم که دعای جوشن کبیر دخنین دعای جوشن کبیر مای خدا را معرفی مونه برای اسم خدا را مونه میشناسن بنا که خدایی که تو برایش باور داره این چقدر بیشمار صفات داره هزار صفت خدا منه دعای جوشن کبیر داره خدا صفات از هزار قدر زیادتر است لامحدود صفات کا مالک است برای چی بار بار مگه دعای جوشن کبیر را بخوانیم در شبها چون باید باور پیدا کنیم که چقدر خدای خوب داره چقدر خدای قابل محبت داره چقدر خدای مهربان داره واقعا اگر این شو بهرحال تیر شد برای شو 23 ماه شما ریکمند کنم قبل از اینکه باید من این مسجد حتما دعای جوشن کبیر را 20 فراشی 30 فراشی 4-5 دفعه ترجمه شد بخوانیم که من چی میگم این صفات پروردگار الهی که اللهم انی اسالک باسمک فلان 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 این صفات معنیش چی است باور که دعا خواندویش بدلی میشه دیدیم بزرگان که میگن واقعا مو گا تعجب میکنی چه قصه دعا تبع شروع نشد تازه اللهم شروع نشد گا بزرگان اشخاص جاری میشه حالت گریه نام فهمیدم یعنی چه قصه تازه اللهم انی اسالک شروع شد این اشخاص جاری چرا نام فهمم اونا برای چیز باور پیدا کنه که زو خدای که من رو هم کلام میشه چقدر خدای مهربان است او چقدر خدای بزرگ است او چقدر خدای خوبصورت است او چی خوبیات داره خدا از این طرف خود میگرنه ریزگی خود نفس خورا از این طرف خدای خوب را میگرنه عجب چی که شفا جاری میشه چون دیدین وقتی روزه ائمه معصومین مولده به ساخته عشق انسان از چی انسان بودش یعنی یک انسانی باشه تصور کن سوچ نمی که میگرنی می که روی میشه عشقا جاری چرا چون انسان عظمت چه درک کنه که ما کجا دو بخوانی دعای جوشن کبیر را شاهای ریشان 23 یک 20 فراش 30 فراش خوب ترجمهش 4-5 دقیقه بخونیم امی که عبارت ها میبره شبای عربی ترجمه رو چون بیتید نزین شبای دعا خواندوی شما چرا چون انسان آهسته آهسته باور پیدا انسان آهسته آهسته یقین پیدا ساتر از باورها و یقینها است که انشاء افضل ترین عمل انشاء چی است مجلس علم است علم حاصل از دعای جوشن کبیر کده افضل است از نمازهای مستحبی کده افضل است از دعاها و سورهایی که وارد شده است کده افضل مجلس علم برای چی؟ برای اینکه ویژن انسان کلیر کنه انسان تا بندگی نزدیک کنه انسان تا عبودیت نزدیک کنه از خاطر افضل ترین عمل انشاء مجلس علم است که خداوند تعالی موشور توفیق را عطا کنه خب بهرحال یک از چیزهای بندگی و یک از کارهایی که بندگی را و عبودیت را من انسان مضبوط کنه است که انسان حقایق عالم را پورا که حقیقت داره انسان پیدا میشه او در صورت اعتقادات مشتمل صورت آیات ها مشتمل صورت روایت ها مشتمل است ان شاء الله که
بيتني وليزي نقاطك مشنوي خدا من توفيق لك الإراديز ممكن جذبيز نعمل بيتني